توی این گیر و ویر معلم آنجی به پلیس گفت که آنجی قبل از ناپدید شدنش بهش گفته که عموش میخواد اونو برای قدم زدن توی پارک ببره. اما عجیب این بود که آنجی عمویی نداشت. سلام دوستان، اینجا دارک پادکسته. ما اینجا پرونده های جنایی رو بررسی میکنیم. من اینجا براتون قصه و افسانه نمیگم، هرچی میشنوین واقعیه. جنایت های تلخ و ترسناک و جنایتکارایی به شدت بیمار. اگه این اولین باره که چنل ما رو میبینین ویدیو رو لایک کنین و ما رو سابسکرایب کنین. از 18 نوامبر شروع میکنیم، سال 1993 ساعت 3 بعد از ظهر. سرویس مدرسه در ایستگاه همیشگیش توقف میکنه و همه دانش آموزان ازش پیاده میشن و به خونه هاشون میرن. از بین اونا فقط یه دانش آموز به خونش بر نمیگرده. آنجی هافسمن. آنجی یه دختر 9 ساله در کلاس 4 دبستان بود. با مادرش، ناپدری و برادر کوچکترش در خونه‌ای نزدیک محل توقف اتوبوس زندگی می‌کردن. اون هر روز با این سرویس به مدرسه میرفت و خیلی عادی هم به خونه برمیگشت. در واقع تمام بچه‌های این منطقه با این اتوبوس رفت و آمد می‌کردن. اما اون روز آنجی دیر کرد. 30 دقیقه گذشت و ازش خبری نشد. مادرش نگران شد. اول از همه با مدرسه‌اش تماس گرفت. مدیر مدرسه بهش گفت که آنجی توی کلاساش شرکت کرده. آخرش هم دیدنش که سوار سرویس مدرسه شده. با این توصیف مادر آنجی فکر کرد که دخترش احتمالاً با یکی از دوستاشه و حتما خودش برمیگرده خونه. با این حال حس بدی داشت و آروم و قرار نداشت. به نظرش موضوع عادی نبود، چون آنجی تا اون روز هیچ وقت دیر نکرده بود. یکم که گذشت چشمش به ساعت افتاد که نزدیک 4 بعد از ظهر شده و دخترش هنوز نیومده خونه. بنابراین دیگه نتونست صبر کنه و شتاب زده با شوهرش بیرون رفت. اونا تمام اطراف خونه رو میگشتن و از همسایه ها پرسجو میکردن که آیا دخترشون رو دیدن یا نه. اما هیچکی اونو ندیده بود. ولی با این حال همشون میگفتن که بچه‌های خودشون به موقع به خونه برگشتن. اینطوری نگرانی و اضطراب مادر صدچندان شد. خیلی سریع با شوهرش به منطقه‌ای رفتن که ایستگاه اتوبوسه. اما هیچ چیز و هیچ کس اونجا نبود. کاملا روشن بود که اتفاقی افتاده و ممکنه دخترشون هر لحظه به کمک نیاز داشته باشه. بنابراین وقت رو تلف نکردن و یک تیم ساده از خانواده ها و همسایه ها تشکیل دادن و شروع به جستجوی آنجی کردن. زمان میگذشت و به آنجی نمی رسیدن. حتی یه سرنخ هم پیدا نکردن. متاسفانه جستجوی اونا کاملا بیفایده بود. به این دلیل تصمیم گرفتن با پلیس تماس بگیرن و خبر دادن که دخترشون گم شده. به نظرتون برای این اقدامشون یکم دیر نشده بود؟ اگه شما جای اونا بودین همینطور عمل میکردین؟ به هر حال این گزارش به دست پلیس رسید و اونا بلافاصله یه تیم جستجو به منطقه اعزام کردن. پلیس خیلی نگران بود، چون 10 روز قبل از ناپدید شدن آنجی یه آدمربایی دیگه در یک منطقه نزدیک به همین منطقه سکونت آنجی اتفاق افتاده بود. یه دختر 11 ساله از اتوبوس مدرسه پیاده میشه و به سمت خونه میره. توی راه یکی میاد و بهش شیرینی تعارف میکنه. دخترک هم وسوسه میشه، میره جلو که از اون شیرینی ها برداره.
ناگهان آدم رو با دستشو محکم نگه میداره و اونو به سمت ماشین میکشونه و با خودش میبره. یه جنگل همون نزدیکی بود. دخترک رو میبره و سعی میکنه بهش حمله کنه، اما اون میتونه به نحوی فرار کنه. اون با عجله به خونه برمیگرده و تمام ماجرا رو برای خانواده‌اش تعریف میکنه. اونام بلافاصله با پلیس تماس میگیرن، اما متاسفانه پلیس نمیتونه این مرد رو پیدا کنه چون خیلی سریع از اونجا رفته و خودشو گم و گور کرده. وقتی خبر ناپدید شدن آنجی به گوش پلیس میرسه، افسرهای پلیس احتمال قوی دادن که آنجی توسط همون شخص رو بوده شده، چون کاملا روش و سنشون شبیه به هم بوده. البته این یک تحلیل اولیه است و ممکنه حقیقت نداشته باشه. خب بیاین برگردیم به بخش جستجوی آنجی. روز اول بدون دستاورد خاصی گذشت. روز دوم پلیسا سگ‌ها رو به اون منطقه بردن، دقیقاً جایی که اتوبوس توقف کرده بود. سگ‌ها لباس‌های آنجی رو بو کردن و بعد به دنبال بو دویدن، اما بعد از طی کردن مسافتی توقف کردن. یعنی آنجی تا اون نقطه رسیده و بعد یه ماشین سوارش کرده یا هر اتفاق دیگه، چون سگ‌ها نمیتونستن بوی اونو دنبال کنن. بعد بازرسان هلیکوپترها رو در منطقه مستقر کردن. حوزه پژوهش گسترده شد، اما متاسفانه اون روز هم به پایان رسید بدون هیچ تحولی. در روز سوم پلیس و خانواده آنجی به رسانه‌ها روی آوردن. اونا شروع به تلاش برای گسترش پرونده خودشون کردن. هر طوری که ممکن بود از مردم کمک خواستن. درخواستشون هم موفقیت آمیز بود، چون هزاران نفر داوطلب شدن. بعدش یه سری بروشور با تصاویر آنجی چاپ کردن و منتشر کردن. در این بروشورها یه مبلغ به ارزش $10,000 برای هر کسی که به اونا کمک کنه تا این دختر کوچیکو پیدا کنن تعیین شده بود. خبر ناپدید شدن آنجی به سرعت گسترش یافت. تصور کنین که ظرف یک روز پلیس بیشتر از 300 تماس دریافت کرد از همه مردم. هر کسی یه نظری داشت. یکی میگفت فلان جا دیدمش، میگفت به همسایه خودش مشکوک شده و بعضی از اونا میگفتن که اونو در جاهای مختلف دیدن. اطلاعات اونقدر زیاد بود که یک تیم 20 نفره فقط برای دریافت تماس و تحقیق استخدام کردند، اما متاسفانه بعد از این همه تلاش و اطلاعات زیاد باز هم به بنبست رسیدن. بازرسا به ناپدری مشکوک شدن و درباره‌اش تحقیق کردند. تعقیبش میکردن و سعی میکردن بفهمن که آیا اون ربطی به ناپدید شدن آنجی داره یا نه. اون به پلیس میگفت غیر ممکنه که آنجی رو اذیت کنه. اونو دختر خودش میدونه، بزرگش کرده، بنابراین غیر ممکنه همچین کاری بکنه. اون حتی آماده بود که تحت آزمایش دروغ سنج قرار بگیره تا پلیس مطمئن بشه که نقشی توی این ماجرا نداره. بازرسان از حرفاش متقاعد شدن که میتونه بی‌طرف باشه، اما در عین حال به عنوان یک فرد مشکوک در پرونده باقی میمونه تا خلافش ثابت بشه. بنابراین این احتمال بود که اونو در هر جایی ردیابی کنن. بعد از اون رفتن سراغ پدر واقعی آنجی. اونا شروع به بازجویی ازش کردن، اما تحقیقات ازش خیلی سریع پایان یافت، چون اون یک دلیل خیلی محکم برای رد اتهام از خودش داشت. بنابراین اون به طور کامل از تحقیق حذف شد. بازرسان به تحقیقات خودشون ادامه دادن. به طور تصادفی به هر کسی که مشکوک بودن باهاش تماس می گرفتن و احضارش می کردن. ازش تحقیق می کردن و هر کسی رو هم که اطلاعاتی داشت می گرفتن. توی این گیروگیر معلم آنجی به پلیس گفت که آنجی قبل از ناپدید شدنش بهش گفته که عموش میخواد اونو برای قدم زدن توی پارک ببره. اما عجیب این بود که آنجی عمویی نداشت.
خانواده‌اش نمیدونستن که منظور اون از عموش کیه. بنابراین اون شخص بدون هویت باقی میمونه. اما محققان الان معتقدن کسی که آنجی رو بوده اونو میشناخته و حتی برای آدمربایی از قبل نقشه داشته. ولی در هر حال پرونده همونطور که بود باقی موند و بازرسان باز هم پیشرفتی نداشتن. خب احتمالاً میتونین حدس بزنین چه اتفاقی افتاد. FBI پرونده رو دست گرفت. اونا در عرض چند روز تونستن یه نقاشی تقریبی بکشن از اون شخص که چند روز قبل از ناپدید شدن آنجی خواست اون دختر رو بگیره ولی دخترک فرار کرده بود. بعد اونا نقاشی رو همه جا پخش کردن. اما این حرکت هم هیچ فایده ای نداشت چون هیچ کسی نتونست اون چهره رو شناسایی کنه. 9 روز بعد از ناپدید شدن آنجی به ویژه در 27 نوامبر یه نفر با پلیس تماس گرفت و ادعا می‌کرد یک جسد پیدا کرده. بنابراین گروهی از پلیس‌ها به سمت اون منطقه حرکت کردند. پلیس یه جسد پیدا کرد که متعلق به دختر بچه‌ای بود که به روش بسیار غم‌انگیزی مرده بود. اون در حالی که کاملاً برهنه بود به یک درخت بسته شده بود. یک جای زخم کامل هم روی سرش بود. دستهاش با دستبند و لباسهاش بسته شده بود. لباس زیرش هم توی دهنش فرو شده بود تا جیغ نزنه. نزدیک جسد یک کیسه بود که توش لوازم مدرسه از قبیل کیف و کتاب و اینا بود و اسم آنجی روی اون کتابا نوشته شده بود. بازرسا این سرنخ‌ها رو برای انجام آزمایش منتقل کردند. نتایج تایید کردند که این جسد متعلق به آنجی کوچیکه. بعدش اونا کشف کردند که این دخترک مورد ضرب و شتم، شکنجه، تعرض جنسی قرار گرفته. اما علت مرگ اینا نبود. علت مرگ پایین بودن درجه دما در اون منطقه بود. اون بدون لباس رها شده بود و از سرم و رنج می‌برد تا اینکه از دنیا رفت. بر اساس آزمایش‌هایی که انجام شده بود، آنجی چند ساعت قبل از پیدا شدن جسدش مرده بود. یعنی اون 9 روز تموم داشت درد می‌کشید. خانواده آنجی جنازه بچه‌شون رو تحویل گرفتن و به روش مناسبی دفن کردن. مرگ آنجی خیلی سخت از ذهنها بیرون خواهد رفت. مرگی که باعث شد مردم منطقه از ترس اینکه بچه‌هاشون جون خودشونو از دست بدن اجازه ندن که از خونه بیرون برن. پدر مادرها خودشون به ایستگاه‌های اتوبوس می‌رفتن و بچه‌هاشون رو سوارش می‌کردند و زمان برگشت بچه‌ها از مدرسه هم همه والدین در ایستگاه‌های اتوبوس منتظرشون بودن. این موضوع برای بسیاری از مردم منطقه وحشتناک بود. اونا تونستن به شکلی مرگبار با این وضعیت کنار بیان. بیرون از خونه برای اونا خطرناک بود. نمیدونستند قاتل رفته یا نه. اونا به این فکر میکردن که آیا اون مرتکب جنایت دوم میشه یا نمیشه. هر کسی میتونست قربانی دوم باشه. مردم منطقه طاقت این همه اضطراب رو نداشتن. پلیس تلاش میکرد این موضوع رو حل کنه. پرونده به سرعت پیش میرفت تا قاتل دستگیر بشه. اونا هر چیزی رو که در صحنه جرم پیدا کردن تجزیه و تحلیل میکردن. بعد از یه جستجوی طولانی اونا تونستن از نواری که روی صورت آنجی کشیده شده بود یه اثر انگشت به دست بیارن و اونو وارد سیستم کنن. اما اونا هیچ تطابقی با اثر انگشتایی که توی سیستم بود پیدا نکردن. زمان به سرعت میگذشت تا این موضوع حل بشه و اوضاع کمی آروم بشه. اما همه چیز اونطور که اونا میخواستن پیش نمیرفت.
وضعیت وحشتناکتر و عجیبتر شد، چون یه دختر دیگه هم ناپدید شد. اول دسامبر 1993 یه دختر 10 ساله به نام کیسی ناپدید شد. اون در منطقه‌ای در همسایگی خونه آنجی زندگی می کرد. اون روز از مادرش اجازه خواست تا بره با بچه‌های همسایه بازی کنه. مادر قبول نمی کرد، اما با این حال به شرطی موافقت کرد که زود به خونه برگرده. اما از بد روزگار زمان گذشت و کیسی بر نگشت. نیمه شب رسید و هیچ اتفاقی نیفتاد. همه فکر می‌کردن که اتفاقی که برای کیسی افتاده دقیقاً همون اتفاقیه که برای آنجی افتاده. اما خانواده کیسی نمیخواستن امید خودشون رو از دست بدن. بنابراین سریع به دنبالش رفتن. از هیچ کاری دریغ نکردن. اما هر روز که میگذشت دستشون خالی تر از قبل بود. خبر غم‌انگیز اینه که کیسی هنوز بعد از 10 روز مفقوده. بالاخره یه نفر به اونا خبر میده که یه جسد دیده. وقتی با جسد مواجه شدن تقریباً بدنش تجزیه شده بود، اما قابل تشخیص بود که این جسد یک کودکه. آزمایش ها انجام شد و تایید شد که این جسد واقعاً و به دلایلی متعلق به کیسی بود. مرگ در نتیجه ضربات محکمی به سر کودک اتفاق افتاده بود. اولش پلیسا و بازرسا فکر کردن که با یه قاتل زنجیره‌ای مواجهن. کسی که بچه ها رو هدف قرار میده، طعمه میکنه، آزار میده و بعد هم نابودشون میکنه. اما باید توجه کنیم که بین این دو جرم تفاوت‌هایی وجود داره. در واقع کیسی مورد تجاوز جنسی قرار نگرفته. نحوه کشتنش هم با نحوه کشتن آنجی تفاوت داره. به همین دلیل پلیسا تصمیم گرفتن که با روش دیگه‌ای به جستجو بپردازن و موفق هم بودن. خیلی زود پرونده کیسی حل شد. چون مامورا بعد از بررسی محل جنایت نشانه‌هایی از لاستیک‌های یک کامیون پیدا کردن و تونستن تشخیص بدن که یک کامیون کوچیک بوده. اکثر این کامیون‌ها از یک شرکت‌هایی اجاره می‌شدن. پلیس این اطلاعات رو پخش کرد و از مردم منطقه تقاضای همکاری کرد. اونا روزهایی که کیسی ناپدید شده بود رو اعلام کردن و از مردم خواستن اگر کسی طی این بازه‌های زمانی متوجه ماشین کرایه‌ای شده بهشون اطلاع بده. در نهایت یکی از مردم منطقه باهاشون تماس گرفت و گفت که یک روز بعد از ناپدید شدن کیسی یه ماشین کرایه‌ای کنار خونه همسایش دیده و لوگوی شرکتی که روی اون ماشین بوده رو هم به پلیس اطلاع داد. بازرسا فهمیدن که توی اون خونه یه خانوم با دوست و برادرش زندگی میکنه. رفتن خونهش، اما اون زن باهاشون همکاری نمی کرد. اجازه هم نمیداد وارد خونه بشن و بهشون گفت که اصلا کامیونی ندارن و هیچ وقت هم کرایه نکردن و هیچ ربطی هم به اتفاقی که افتاده ندارن. بازرسان پرونده کیسی به وضعیت این زن مشکوک شدن چون باهاشون همکاری نمی کرد. در عین حال گیج هم شده بود و یکم لکنت زبان گرفته بود. بنابراین بازرسان رفتن حکم بازرسی منزل رو گرفتن و وارد خونه شدن. اونا تونستن توی زیرزمین لکه های خون پیدا کنن. نتایج رو فرستادن آزمایشگاه و متوجه شدن که این خون متعلق به کیسیه. بنابراین همونجا اون زن رو بازداشت کردن و برای تحقیق به اداره پلیس بردن. اونجا اون به همه چیز اعتراف کرد و به اونا گفت برادرش توماس کسی بود که کیسی رو کشت. اما اون دلیلش رو نمیدونه
و اینکه چطوری اتفاق افتاده هم نمیدونه. آیا میتونین حدس بزنین که چجوری اونو کشته؟ یا چرا اصلاً این جنایت رو انجام داده؟ خب بیاین با هم بریم ادامه ماجرا رو ببینیم. بازرسا توماس رو دستگیر کردن. اولش سعی کرد این اتهام رو رد کنه، خیلی طبیعیه. اما وقتی که اونو با مدارک و اعترافات خواهرش مواجه کردن، شروع کرد به گفتن همه اون چیزهایی که اتفاق افتاده. به گفته توماس، کیسی رفته در خونشون در زده. توماس خونه بوده و در رو باز میکنه. کیسی ازش میخواد که پسر خواهرش رو صدا کنه تا با هم بازی کنن. اما توماس بیمار ازش خواسته که بره توی خونه و اونجا منتظرش باشه. دخترک بیچاره فکر میکرد وقتی وارد خونه بشه میتونه دوستش رو ببینه، اما توماس بلافاصله اونو میگیره و به زیر زمین میبره و در اونجا سعی میکنه بهش حمله و تجاوز کنه. اما کیسی شروع به جیغ زدن میکنه و این کار رو برای توماس سخت میکنه. توماس بهش حمله میکنه، با یک جسم سنگین به سرش میزنه و اونقدر به ضرب و شتم ادامه میده تا اینکه دخترک بیچاره میمیره. بعد یه پارچه روش میندازه و سر کار میره. وقتی توماس برمیگرده خونه، خواهرش جلوی در خونه منتظرش بوده و بهش گفته که اون جسد رو دیده و نمیخواد بدونه چه اتفاقی افتاده. تنها چیزی که میخواد بدونه اینه که سریع از شر جسد خلاص بشه. بنابراین اونا یه کامیون کرایه کردن و جسد کیسی رو توش گذاشتن. بعد هم اون رو بردن و وسط جنگل انداختن. بعد از این اعتراف توماس رسماً به جرم قتل کیسی متهم شد و اونو به دادگاه بردن و در نهایت مجازات اعدام براش صادر شد. پرونده کیسی حل شد و درست در همون زمان روی پرونده آنجی هم کار می‌کردن. خیلی تونستن پیشرفت کنن و رسیدن به همون کسی که قبل از ناپدید شدن آنجی قصد داشت اون دختری که از دستش فرار کرده بود رو بگیره. البته اول داستان به شما گفته بودم که بازرسای FBI تونسته بودن با چهره‌نگاری یه تصویر تقریبی از اون شخص به دست بیارن. الان مهم اینه که بازرسا تونستن پیداش کنن. اون یک مرد 37 ساله به نام جری بود. دستگیرش کردن و بازجویی ازش رو شروع کردن. تنها دغدغه اونا این بود که آیا اون همون کسی بوده که آنجی رو کشته یا کاری به این پرونده نداره. در این مورد جری می گفت که اون هیچ رابطه‌ای با این پرونده نداره، اما چون ترسیده بود که این اتهامو بهش بزنن، به 4 تا از آدمربایی‌هاش و تجاوزهای جنسیش اعتراف کرد. اما واقعا در پرونده آنجی دستی نداشت، چون دلیل محکمه پسندی آورد که در اون روز اصلا نمیتونسته توی اون منطقه باشه. بنابراین بازرسی ازش خیلی سریع پایان یافت. اما اون به 4 فقره آدمربایی و تجاوز جنسی متهم شد. در نهایت هم به دادگاه بردنش و به 5 سال زندان محکومش کردن. بازرسا همچنان در حال تلاش برای به دست آوردن شواهدی هستند از جنایتکاری که آنجی رو کشته. اونا با مردم صحبت کردند و پاداش پیدا کردن جنایتکار رو هم زیاد کردند. اما با این حال سالها بدون هیچ تحولی گذشت. در سال 2001 یه تاجر به پرونده آنجی علاقه‌مند شد و $250,000 تعیین کرد برای کسی که کمک کنه مجرم رو بگیرن. این جایزه باعث شد که پرونده آنجی دوباره به طور گسترده‌ای گسترش پیدا کنه.
مردم به پرونده علاقه‌مند شدند و در نتیجه پلیس صدها تماس دریافت کرد. اما بیشتر اونا فقط و فقط اتلاف وقت بود. اما همین گسترده شدن پرونده آنجی یک نتیجه داشت. اونم این که یکی از زندانیان به بازرسان گفت که همسلولیش به نام کوری فاکس آنجی رو کشته. بازرس کوری رو احضار کرد و شروع به تحقیق ازش کرد. در کمال تعجب کوری بلافاصله اعتراف کرد که این جنایت رو مرتکب شده و همین باعث شد که بازرسان به صحت حرفاش مشکوک بشن. اونا شروع کردن به پرسیدن سوالات دقیق ازش درباره قربانی و صحنه جنایت. اینجا این شخص اطلاعات نادرستی داد، بنابراین بازرسان متوجه شدن که این شخص داره دروغ میگه. دوستش همچنان باهاش همکاری میکرد. اون دو نفر در واقع با هم توافق کرده بودن که پاداش رو بگیرن چون کوری حبس ابد خورده بود و اگه در این پرونده هم قاتل شناخته میشد یه حکم حبس ابد دیگه براش رقم میخورد و در واقع در نتیجه زندگیش تفاوتی نداشت. بنابراین خواست با این اقدام دوستش از پاداش بهره مند بشه. $250,000 ارزشش رو داشت و بعد هم هر دو این پول رو با هم تقسیم می‌کردن. اما خوشبختانه بازرسان دستشون رو خوندن و اینا هم از بازجویی حذف شدن. دوباره ماه‌ها گذشت و پرونده خوابید. وضعیت به همین منوال موند تا به سال 2007 برسیم. در اینجا یه سری از بازرسان دیگه پرونده رو دست گرفتن و برای حل این معما خیلی تلاش کردن. اونا تونستن یه چیز بسیار عجیب کشف کنن که محققین قبلی بهش توجه نکرده بودن. داخل پرونده نوشته شده بود بازرسانی که در حال بررسی صحنه جنایت بودن یه نفر رو نزدیک این صحنه جرم دیدن. اسم اون پسر راجر مارتین بوده. موضوعش کمی عجیبه و شک برانگیز چون همونطور که بهتون گفتم بازرسان اونو نزدیک صحنه جرم دیده بودن و ازش پرسیده بودن که اونجا چی کار میکنه. در جواب گفته بود که برای شکار اومده. اما نکته عجیب اینه که راجر ابزار شکار نداشت و عجیب ترین چیز اینه که محققین اصلاً به موضوعش اهمیت ندادن و ازش بازجویی نکردن، در حالی که راجر فرد بسیار خطرناکی بود. اون دارای سابقه کیفری علیه کودکان بود و دقیقاً توی همون منطقه یک پرونده تجاوز داشت. به همین دلیل راجر احضار شد و تحقیقات رو پلیس آغاز کرد. اونا سعی کردن اونو وادار به اعتراف به جنایت کنن اما راجر اعتراف نکرد و اصلا نپذیرفت. بازرسان به مدت 9 ساعت ازش بازجویی کردن. راجر تموم اون ساعتها قاطعانه میگفت که کاری به پرونده آنجی نداره و تصادفی توی اون مکان بوده. اما بازرسان متقاعد نشدن و ازش اثر انگشت گرفتن. بعد هم اونو با اثر انگشتی که روی نوار پیچیده شده دور صورت آنجی بود تطبیق دادن. مطابقت نداشت. بنابراین راجر هم از بازی حذف شد. بازرسا به تحقیقاتشون ادامه دادن اما باز هم بیفایده بود و این پرونده برای بار سوم خوابید. در سال 2016 مادر آنجی درگذشت. غم از دست دادن دخترش براش خیلی سنگین بود. به گفته شوهرش بعد از مرگ دخترشون زندگیشون به کلی تغییر کرد و مادر آنجی تمام مدت به آنجی فکر میکرد تا اینکه از دنیا رفت. در سال 2018 اونها دوباره یک تیم تعیین کردند.
این تیم در حل مسائل معلق تخصص داشت. اون چندین پرونده از جمله پرونده آنجی رو در دست گرفت. این بار نتایج و پیشرفت‌ها خیلی سریع از راه رسید. تیم تخمین زد که میتونه DNA رو از لباسهای زیر آنجی به دست بیاره. چون علم و فناوری در سال 2018 خیلی پیشرفته بود. بنابراین اونا تونستن این کار رو انجام بدن. اونا به راحتی DNA دریافت کردن. چیزی که مهمه اینه که اونا این DNA رو با نمونه های موجود تطبیق دادن و به این نتیجه رسیدن که با DNA یک شخص به نام ارل کوکاس مطابقت داره. اون الان 58 سال سن داره و به دلیل یک پرونده که در سال 2002 مرتکب شده توی زندانه. اون دارای سابقه کیفری خشونت‌آمیز بود و در سال 1982 در سن 15 سالگی روانه زندان شده بود. به دلیل تجاوز به 4 دختر اونو دستگیر کردن و به 8 سال زندان محکوم کردن. اما ارل پس از 3 سال از زندان آزاد شد ولی باز هم زیاد دوام نیاورد. 4 سال بعد برای دومین بار در یک مورد تجاوز جنسی به یک دختر 7 ساله دستگیر شد. اما مشکل اینه که این بار نتونستن اتهامش رو ثابت کنن، بنابراین در عرض 1 سال از زندان آزاد شد. یعنی سال 1992. تنها 1 سال بعد آنجی روبوده شد و کشته شد. اما غم انگیزه که این مرگ وحشتناک پایان جرم‌های ارل نبود. کارهای این روانی اینجا متوقف نشد. ارل یک سایت داشت که توی اون گروهی از آدم‌های مثل خودش رو جمع کرده بود و عکس و فیلم‌های لو رفته از بچه‌ها رو میفروخت. در سال 2002 کشف شد و در سال 2003 با 60 نفر دیگه از بیمارای روانی مثل خودش دستگیر شد. پلیس وسایلش رو ضبط کرد و با بررسی سیستمش 45,000 فیلم و عکس بچه کشف کردن. البته نیازی به توضیح نداره که بهتون بگم تصاویر چه شکلی بودن. چیزی که الان مهمه اینه که آریل در این پرونده مورد محاکمه قرار گرفت و به یک دوره حبس 10 ساله محکوم شد. بر این اساس باید در سال 2013 آزاد می شد، اما قاضی پرونده تونست از یک خلأ قانونی استفاده کنه تا ارل از زندان خارج نشه. اما اون دست بردار نبود. همه سعیشو می کرد که بیرون بیاد تا اینکه در سال 2019 با پرونده آنجی که هیچ راه فراری براش نمیذاشت حکم ابد خورد و باید برای همه عمرش در زندان بمونه. قبل از این ابلاغ حکم اون به بازرسا قول همکاری داد که جزئیات دقیق چیزی رو که اتفاق افتاده به اونا بگه و در عوض از مجازات اعدام در امان بمونه. بازرسان هم موافقت کرده بودن. خب الان یکم به عقب برمیگردیم تا بدونیم روز ناپدید شدن آنجی دقیقاً چه اتفاقی افتاده. 18 نوامبر 1993 ماشین آریل وسط جاده خراب شد. زد کنار و پایین رفت تا درستش کنه. چند دقیقه بعد اتوبوس مدرسه نزدیکش توقف کرد و گروهی از بچه‌ها از اتوبوس پیاده شدند. همشون رفتن به سمت خونه هاشون به جز یک دختر که آریل اونو هدف قرار داد و اون کسی نبود جز آنجی بیچاره. همونجا آریل از فرصت استفاده کرد. بهش نزدیک شد و باهاش گرم گرفت. بعدم سوار ماشینش کرد و به سرعت از منطقه فرار کرد. اول اونو به یه رستوران برد، براش برگر سفارش داد و بعد اونو برد خونش و به مدت چند روز پیاپی
اونو مورد تعرض قرار داد. در نهایت تصمیم گرفت از شر این بچه خلاص بشه. برای همین اونو برد وسط یه جنگل. اولش قصد داشت اونو بکشه اما نتونست. ولی کاری که کرد بدتر از کشتن بود. شاید اگه هر کس دیگه ای بود با ظلم بیشتر از اون این کار رو نمی کرد. این مرد بیمار دختر بیچاره رو به درخت بست و تمام لباسهاشو در آورد و با نوار بستش. بعد هم برای این که جیغ نزنه لباس زیرش رو در آورد و توی دهنش گذاشت. هوا خیلی سرد بود و تحمل اون دما برای یه آدم بالغ سخت بود، چه رسد به یه دختر بچه 9 ساله، اونم با بدن برهنه. آریل بیمار برای اینکه آنجی ازش بترسه و اونو لو نده چندین روز به این آزار تلخ ادامه داد تا اینکه دخترک از شدت سرما از دنیا رفت. در پایان بعد از این اعتراف آریل در اوت 2020 محاکمه شد و به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شد. داستان ما در همین مرحله به پایان میرسه. باز هم منتظر نظرهای خوب شما هستم. اگر ویدئو رو دوست داشتین لایک کنین و ما رو سابسکرایب کنین.